و اینجا میدیا را هم میتونین شما ادیت کنین که خیلی متوجه باشین به بخش SEO. بعضی معلومات که اینجا بر شما میگم خیلی مهم و ارزش هسته. اینجا بخش آلت هسته که نام اونمو ایمیج شما هسته. پروگرامینگ لنگویج این خیلی مهم هسته. وقتی که ایمیج شما آلت یا آلترناتیو تکست نداشته باشه اصلا SEO یا سرچ انجین ها ایمیج شما را اسکیپ میکنه، اصلا اهمیت برش نمیده. اینجا کپشنز هسته که داخل ویبسایت وقتی که از ایمیج داخل پست ها استفاده میکنین برای ویور اینمی تکست برش ظاهر میشه در زیر ایمیج. اینجا دیسکریپشن هسته که اینمی ایمیج شما را چی میکنین، اینجا دیسکرایب میکنین اگر کدام توضیحات اگر نیاز بود. و اینجا بخش edit image است و از edit image شما میتونین ایمیجتون را کراپ کنین، روتیت کنین و به طرف راست یا چپ یا فلیپ میتونین را بکنین. ببینین این ورتیکالی فلیپ میکنیم، ببینین سرچپ میشه. اگر من هوریزونتالی فلیپ بکنم به این شکل به طرف راست از این طرف چپ میره، چپ از این به طرف راست میره و میتونم از اینجا من سیف کنم میره و میره این فلیپ بگیرم و شکل قبلیش میمونم و اینجا میتونم میره به ثامنیل سیتینگ های زیر تنظیم کنم به شکل ثامنیل بگیرم یا آل سایز اکسپت ثامنیل و بعد دیگه سایز هایی را بخوایم سپورت کنم اما نمیخوایم دیگه سایز ها را استفاده کنم چون که اگر من ثامنیل اگر غیر فعال کنم از اینجا اکسپت ثامنیل من نمیتونم ایره به شکل ثامنیل یا فیچرد ایمیج در بلاگ پست های من استفاده کنم و از اینجا میتونم به شکل دستی ریزولوشن از زیر چه کنم تغییرات بیارم یا کراپ کنم و در آخرم اپدیت کنم. یه URL ایمیج ما هست.